اناهید گوکاسیان ماتم دارد. او میگوید مادرش جولیتا گوکاسیان که راهرو کوچه های نزد پایگاه نظامی روسیه در شهر گمری ارمنستان بود، 2 دکبر کار رفت و دیگر برنگشت. او می‌افزاید با نگرانی به جستجوی مادرش برآمده بود. ماشین پلیس به نزدم آمده از آن یک افسر بیرون شد. او گفت میدانی مادرت را لطوکوب کردند. من به شفاخانه رفتم. اینقدر زده بودند که چشمانش سیاه و دیگر به خود مانند نبود. همان لحظه آرزو داشتم که کور شوم و این حال را نبینم. بعد چند جولیتا گوکاسیان از تأثیر لطوکوب جان داد. منصبداران ارمنی میگویند 11 دکبر یک نظامی پایگاه روسیه با اتهام کشتار گوکاسیان بازداشت شد. خبرگزاری اینترفکس نوشته است که نظامی متهم در کشتار را در محبس پایگاه نظامی روسیه نگه می‌دارد. دادستانی ارمنستان هم تا حال شرح نداده است که محاکمه این نظامی در دادگاه ارمنستان دایر خواهد شد یا نه. این کشتار بسیاری از ساکنان ارمنستان را به غضب آورده است، زیرا نظامیان پایگاه روسیه که سر از سال 1991 در این جمهوری سابق شوروی مستقر می باشند، در چندین جنایت وزنین دست داشتند. سال 2015 سرباز قطاری والری پیرمیکوف 7 عضو یک عائله ارمنی و از جمله 2 کودک را به قتل رساند. محاکمه او را دادرس‌های ارمنی در داخل پایگاه روسیه گذرانیدند. پیرمیکوف به حبس ابد محکوم شد. انتقال او به روسیه باعث اعتراض در ارمنستان شده بود. حامیان حقوق طلب دارند که مقامات ارمنی تحقیق کشتار گوکاسیان را تحت نظارت بگیرند. با فکر من هم اداره دادستانی کل و هم حکومت ارمنستان باید شرح بدهند که بر کدام اساس سرباز روسی متهم به کشتار شهروند ارمنستان در بازداشتگاه پایگاه نظامی روسیه نگهداری می شود. تا حال معلوم نشده است که محاکمه لطوکوب گوکاسیان را که با مرگ این خانم ارمنی انجام یافته است، کدام دادگاه بر عهده می گیرد.